اگه واقعا بهم علاقه داری رهام کن، برو. وقتی نمیخوای دیگه، به زور که نمیشه. چرا چشما تو میدزدی دیگه هیچی نمیپرسی؟ نه یه حرفی نه یه بغضی، دلت انگار دیگه قرص نیست. چرا اینقدر بیقراری؟ از کی دنبال فراری؟ به چی خیره شدی بازم؟ آخ عجب چشمایی داری. دورت بگردم باید اون لبای تو سم بخندم، تا گلا بازم به باغچه دل ببندم.